استعمار، الف و سین و ت دلالت بر طلب میده، طلب عمران و آبادی و اعمار در زمین. کجا این کلمه، این واژه کجا میخواند با واقعیت ها؟ حتی واژه ها رو مصادره میکنن. استعمار، از کلمه جذاب زیبا استفاده میکنن. ما برای عمران و آبادی میاییم، ما برای عمران و آبادی میاییم. چه عمرانی؟ یکی از روش‌های معتاد کردن جوانای ما، گردو میپاشن تو گل محمدی. اول صبح برای دختر دبیرستانی هم کلاسیش گل تقدیم میکنه، فکر میکنه گل بو میکنه ولی گرد بو میکنه، هروئین بو میکنه. استعمار. استعمار چه اهدافی دارد؟ اونها تغییر، تحریف زبان و فرهنگ و دین و باورها و اصول و ارزشها رو. و استعمار چه کار میکنه؟ استعمار عملی میکنه، لشکرکشی سیاسی و نظامی میکند، سیاست رو تسخیر میکند و با قدرت نظامی هیمنت خودش رو بر جهان میگستراند. هل من مخرج؟ آیا راهی برای خروج هست؟ بازگشت صادقانه و جانانه و عاقلانه و خردمندانه و هدفمندانه به قرآن و سنت، دو مصدر عز و قوت مسلمین، که در این دو مصدر مصدری به اسم جهاد هست. من به تفسیر این آیه میپردازم و هر وقتی وقت تمام شد، قبل از اینکه وقت تمام بشه 5 دقیقه زودتر تذکر بدید. آیه آخر سوره عنکبوت، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا و ان الله لمع المحسنین. آیه کوتاه، آیه کوتاه اما پر محتوا، پر معانی، پر انگیزه، امیدوار کننده، نیروبخش. والذین جاهدوا، در وهله اول در باز کرده گفت والذین. هر کسی میاد تو الذین شرکت بکنه. الذین از الفاظ عمومه، از صیغه های عمومه. والذین کلمه بعدیش جاهدوا. این الذین باید یک ویژگی داشته باشند، بذل و بخشش بکنن، جهاد بکنند. جهاد یعنی چی؟ از جهد گرفته شده. جهاد یعنی بذل و بخشش وسعت، اون چیزی که در توانته. والذین جاهدوا فینا، این بذل و بخشش کلمه سوم منضبطش میکنه، مؤثرش میکنه. نه هر بذل و بخشش و جهادی نیروزاست، نور و نیرو تولید میکنه، رشد و توانمندی تولید میکنه. نه، والذین جاهدوا فینا، باید این جاهدو رو ربانیش بکنیم، خداییش بکنیم. فینا نتیجه چی میشه؟ خداوند میتونست بگه اهدیهم سبلنا او اهدیهم سبیلی، بلکه خداوند گفته لنهدینهم. با 2 تا از ابزار تأکید کرده. خدا نیازی نداره که برای بندگانش اینطوری ضمانت بده، ولی اینطوری ضمانت داده. خدایا ما حرف تو را قبول داریم بدون تأکید و قسم، تو رب ما هستی، ما عبد تو، ولی بازم تأکید کرده که ذره شک در دل ما راه پیدا نکنه که خدا ما را نصرت نمی کنه. لنهدینهم سبلنا، نه یک راه، ما همه راه های متصل و منتهی به خودمون نشونشون میدیم و اونها رو تو اون راه قرار میدیم. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. آخرین سندیت چیه؟ و ان الله لمع المحسنین.
خداوند همراه نیکوکاران و محسنین است. کجای قرآن و چه کسی غیر از محسنین و نیکوکاران و مؤمنین این سندیت رو دارند؟ چرا ما پذیرفته هستیم که شکست خورده ایم؟ پذیرفتن شکست کفره. ما که امت ذلیل و بدبخت و در بدری نبودیم، ما که امت فقیر و بیچاره و بیفرهنگ و جاهل و احمقی نبودیم، این همه توان کجا رفته؟ میدونه علتش چیه؟ فاصله گرفتنه، متشدد شدنه، نیروها را بر علیه توانها و نیروهای خودی به کار گرفتنه. کجای قرآن خداوند گفته ان الله مع الظالمین؟ تا ظالم احساس قدرت بکنه که من قوی هستم و به ظلم بپردازه. کجای قرآن گفته ان الله مع الکافرین، ان الله مع المتکبرین، مستکبرین، فاسقین، فاجرین، منافقین؟ چرا ناامید شدید؟ هیچ جای قرآن نیست که خدا بگه من همراه منافق و ظالم و کافر و مستکبرم. چرا ضعیف شدیم؟